سلام دوستان، خوش آمدین به یک آموزش دیگر از چینل حکمت. امروز میخواهم براتون آموزش دهم که چطور گارد پروفایل فسبوک خود را فعال سازیم. اما قبل از آموزش چینل یوتیوب ما را اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کن، علامت زنگوله را همچنین فشار بدین. و دوستان چیزی مهمی که ما شما میخوایم بیشتر لایک ویدیو است. اگر خوشتان هم نیامد حتما ویدیو را لایک کنید دوستان عزیز. خب دوستان ابتدا فسبوک خود را در براوزر خود باز میکنین و بعد میرین داخل براوزر. من خودم از واندکس استفاده میکنم. در گزینه سرچ نوشته میکنیم مولتی تولز فور فسبوک. سرچ میزنیم، منتظر میباشیم. گزینه اولی را انتخاب میکنیم و باز هم منتظر میباشیم. دوستان اینجا آمد و حال نصبش میکنیم. دوستان گوشی خود را در حالت دسکتاپ قرار میدهیم و حال گزینه افزودن به کروم را فشار میدیم و منتظر میباشیم تا نصب شود. طوری که مشاهده میکنیم نصب دوستان. و حال داخل سرچ رفته فسبوک خود را باز میکنیم، منتظر میباشیم دوستان که باز شود. فسبوک ما باز کرد دوستان. و حال بالای این سه نقطه سر دست کلیک میکنیم، کم پایین طرف تا گزینه اکستنشن کلیک میکنیم بالاش و همون مولتی تولز فسبوک که دانلود کرده بودیم بالاش کلیک میکنیم و باز هم منتظر میباشیم. و اینجا بالای علامت جلبا کلیک میکنیم و گزینه سیون تولز کلیک کنیم بالایش و بعد دوستان گزینه آخری نوشته است پروفایل پیکچر گارد کلیک کرده و بعد میریم پایین تر بالای گزینه سبز کلیک میکنیم، همچنین اوکی. خب دوستان گارد پروفایل فسبوک ما فعال شد و حال دوستان میریم که چک کنیم که آیا گارد فسبوک پروفایل ما فعال شده یا نه. باز هم داخل فسبوک خود میریم، فسبوک .com بزنیم باشیم داخل پروفایل رفته. که میدونیم دوستان گارد پروفایل فسبوک ما فعال شده. دوستان با این طریقه فسبوک شما خراب نمیشود. دوستان یادتان باشد اگر فسبوک ما را یوتیوب ما را سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. دوستان لینک بر اپلیکیشن یاندکس ما را در تلگرام خود میمانم. دوستان تا آموزش بعدی خدا یارتان.